السلام علیکم دوستان، چطورین؟ خوبین؟ جان شما را بخیرین تمام شما. امروز ما پختمونم لوبیا. شما هم بگیرم این بیچارگو خالی دال کد لوبیا مخوره. ما این سفر دیگر نظر و نیاز بخی زیاده ماشالله. بس امروز خاطر دیگه امزی چیزا مخوری فیلال. اینی نیم کیلو لوبیا ما گرفتم جوش دادم. بس 3 دانه ټماټر گرایندر کدم، سیر ادرک گرفتم، مرچ سرخ هاف چمچ، مرچ سیاه کم گرفتم، زیره کم گرفتم، هلدی، اینی چیکن مساله ما تقریبا منی هر دیگ خو میندازم ازی زیاد مزدار نه. یک قاشق گزی گرفتم، نمک گرفتم حسب ذائقه. بس 2 دانه پیازی کلان کلان را ما گرفتم. منی دیگ کٹ کداشتم. اینا لازم بعد شروع نی. اینا دوستا اینی 5 قاشق اویل ما گرفتم. منی ولی پیاز انداختم. ایرال سرخ منی که خوب گلدن براون شونه پیاز. بس شما هر چی قصد کی اویل یا روغن مخرین امو قصد در مطابقی دیگ خوب بندازین. ایرمیلی گلدن براون شونه. اینا سلمیتنین خوب گلدن براون شده. خوی پاشار بس سیرکم. اینا لیونیز سیر ادرک بندازم. اینا لی ایرم کم سرخ منی فرای که براون شونه سیر ادرک. اینا براون شده سیر ادرک. اینا لی مایونیزی میندازم، ټماټر، اورنی مساله. اینا لی ایر خوب فرای منی تا که امی ټماټر کی آو در امینا فلو خشک شونه. اینا ټماټر فلو شوی خشک شده. گریوی تیاره. اینا لی ما یک 5 دانه مرچ سبز میندازم منش. بس بلیش میندازم اینی لوبیا را. بسم الله. اینا لی سرش بن منی. اینا لی میلی که جوش بخوره تقریبا اگو یک 5 منت وری. اینا ما 5 منت بعد تای گیس را بند کردم. مال سلمیتنین. ماشالله انت خوب شماده. اینا دوستا ما انداختم منی پلیت. دیگه جای شما خالی کلو خوب شماده. دیگه اگر ویدیوی ما خوش شما آمده خود ضرور سبسکرایب کنین، شیر کنین که فیملی خودتون سیل کنه. سپورت شما باشه انشالله. دیگه خلق بیلین انتظار کن تا دیگه ویدیو را انشالله ملاومشنی. خداحافظ. خلق بیلین خیالی مادر پدر خود زیاد بیلین. دیگه خداحافظ.